سلام، به کانال پانی فود خوش اومدین. امروز میخوایم با هم این زرش پلوی فوق‌العاده جذاب و خوشمزه رو درست کنیم. اگه هنوز کانال رو سابسکرایب نکردی، دکمه سابسکرایب رو بزن، زنگوله هم بذار روی آل که از ویدیوهای بعدی باخبر شی. بریم که شروع کنیم. برنج رو چند بار با آب ولرم میشورم، روش آب و نمک میریزم، میذارم 2 ساعت خیس بخوره. قابلمه رو تا نصف آب میکنم، درش رو میذارم و روی شعله زیاد میذارم تا بجوشه. وقتی جوشید یکم نمک میریزم، آب برنج رو خالی میکنم و برنج رو میریزم تو قابلمه. وقتی دونه های برنج روی سطح آب اومدن، یکم از برنج تست میکنم. وقتی مغز برنج از حالت سفتی یه مقدار در اومده بود، برنج رو آبکش میکنم. قابلمه رو روی حرارت میذارم، یه مقدار روغن و زعفرون دم کرده کف قابلمه میریزم و سیب زمینی‌های حلقه شده رو یکی یکی کف قابلمه میچینم. برنج رو میریزم و اون رو وسط قابلمه جمع میکنم. یه قاشق کره وسط برنج قرار میدم و یه مقدار آب جوش از کنار قابلمه میریزم. دمکنی میذارم و اجازه میدم 5 دقیقه روی شعله زیاد بمونه تا بخار کنه. بعد شعله رو کم میکنم و اجازه میدم دم بکشه. یه پیاز درشت رو رنده ریز میکنم. تابه رو روی حرارت میذارم و یه مقدار روغن میریزم. پیاز رنده شده رو اضافه میکنم و روی شعله ملایم تفتش میدم تا طلایی بشه. حواستون باشه شعله زیاد نباشه چون پیاز رنده شده خیلی سریع میسوزه. وقتی پیاز طلایی شد یکم زردچوبه میریزم، فلفل سیاه، ادویه کاری، نمک و نصف قاشق رب. حواستون باشه رب و خیلی نریزید. رب و تفت میدم تا قشنگ رنگ باز کنه. حالا مرغا رو طوری که روی اونا به سمت کف تابه باشه میچینم و اجازه میدم یه مقدار بمونه تا رنگش تغییر کنه. مرغا رو برمیگردونم و اجازه میدم اون سمتش هم یه مقدار سرخ بشه. آب یه نصف لیمو رو میریزم و 4 تا برگ بو اضافه میکنم. عکس برگ بو رو برای بچه‌هایی که تو آلمانن میذارم. یکم آب جوش میریزم و اجازه میدم روی شعله زیاد جوش بیاد. وقتی جوش اومد شعله رو ملایم میکنم و در تابه رو میذارم تا بپزه. حواستون باشه بیش از حد آب نریزید. بعد نیم ساعت در قابلمه رو برمیدارم و برنج رو زیر و رو میکنم تا کره همه جای برنج پخش بشه. درش رو میذارم و اجازه میدم یه ربع دیگه هم بمونه. زرشک رو تو کاسه میریزم و روی اون آب ولرم میریزم و اجازه میدم یکم خیس بخوره. یکم خلال پسته و خلال بادوم رو هم جدا توی کاسه میریزم. روش یه مقدار آب ولرم میریزم و یه قاشق گلاب اضافه میکنم و میذارم خیس بخوره. پوست 2 تا سیب زمینی متوسط رو میکنم و اونا رو خلالی خورد میکنم. سیب زمینی ها رو تو کاسه میریزم، روی اونا آب سرد میریزم و میذارم یکم بمونه. بعد نیم ساعت در تابه رو برمیدارم. از روغنی که روی آب مرغ جمع شده روی مرغا میریزم. در تابه رو دوباره میبندم و اجازه میدم یه ربع دیگه بمونه. توی شیرجوش یا یه قابلمه کوچیک گود روغن میریزم. سیب زمینی ها رو تو آبکش میریزم که آبشون بره. یه دونه سیب زمینی توی روغن میندازم. هر موقع که حباب زد و روغن داغ شد بقیه سیب زمینی ها رو اضافه میکنم. من سیب زمینی ها رو تو 2 مرحله سرخ کردم. یادتون باشه روغن باید زیاد باشه که کل سیب زمینی ها تو روغن باشن. شعله هم باید زیاد باشه. در تابه رو برمیدارم. زعفرون دم کرده غلیظ رو روی مرغ ها میریزم. شعله رو کم میکنم تا با شعله ملایم آروم بجوشه و آب مرغ غلیظ بشه. چند وقت یه بار سیب زمینی ها رو زیر و رو میکنم تا به هم نچسبن و طلایی بشن. حالا که آب مرغمون حسابی غلیظ شده از رو حرارت درش میداریم. سیب زمینی ها رو تو صافی میریزم و روش نمک میپاشم میذارم یکم بمونه تا روغن اضافیش خارج بشه.
تابه رو روی حرارت ملایم میذارم. زرشکو که توی صافی ریختم و چند بار با آب سرد شستم با خلال پسته و خلال بادوم میریزم تو تابه. 1 قاشق کره و نصف قاشق شکر اضافه میکنم. میذارم با شعله ملایم شکر و کره آب بشن و رنگ زرشکا یکم تیره تر بشن. برای تزیین یکم برنج، خلال پسته و بادوم، زرشک و یه مقدار زعفرون دم شده غلیظ و تو کاسه میریزم و قشنگ هم میزنم تا خوب مخلوط بشن. زرشک پلوی خوش رنگ و خوشمزه ما آماده شد. مرسی که تا آخر این ویدیو همراه من بودین. نظرتون رو حتما برام تو کامنت ها بنویسید. لایک و سابسکرایب کانال هم یادتون نره. خداحافظ.